سلام عرض ادب، امیدوار هستم که لباس عافیت براتون داشته باشید. تو این سری از جلسات برنامه های هوش مصنوعی در این زمینه من میام راجع به یکی از بهترین سایت های میام صحبت میکنم و کار میکنیم با آنها و روش استفاده از اون رو میایم آموزش میبینیم. تو این سری از قسمت یا جلسه زمانی که شما میخواهید وارد سایت های هوش مصنوعی شوید یا سایت های مختلفی هستند که ضرورت به VPN دارن، تو این زمینه من میام یه VPN را همچنان معرفی میکنم که فری هست. همچنان میتونید که کردیت همچنان بخرید، اشتراکی ماهانه، و در قسمت فری بودنش یعنی رایگان میتونید که به طور اتومات بیاید در کشورهای مختلف تو این زمینه بیاید انتخاب شوید و کانکت شوید. خیلی یک VPN قوی هست، من همچنان خودم استفاده کردم. همین چند روز خواستم برای شما اینو هم پیشنهاد بدم که نیاز نیست که شما برید VPN ها را اشتراکی بخرید و ماهانه و سالانه از اون استفاده بکنید، ضرور نیست. این یکی از بهترین VPN هاست. در گوگل بیاید نامش سرچ بکنید، همین نامش که تو این قسمت هست و اینو دانلود نصب بکنید، خیلی راحت ازش استفاده بکنید. کانکت فری رو بزنید، کانکت میشه و میتونید که کشورهای مختلف رو هم تو این قسمت خودتون انتخاب بکنید. خب بیام تو این قسمت. خب حالا میام سایت به نام VMware21. تو این قسمت سرچ میکنیم، برامون بالا میاد. سایت خیلی قوی و جامع هست. در این قسمت زمانی که وارد شویم تو این زمینه برامون حالا به بخش‌های مختلف تو این قسمت آمده بخش بندی شده. اگر ما تو این قسمت ها بیایم ببینیم ابزارهای محبوب، بخش‌های که زیادتر اینو مردم دوست دارن استفاده کردن برامون نشون داده. همچنان این سایت آمده تمام هوش مصنوعی ها را دسته‌جمعی کرده و به موضوعات مختلف دسته‌جمعی کرده و میتونیم خیلی ساده و راحت ازشون با همچنان بدون کدام دردسر استفاده بکنیم و رایگان از اینا میتونیم استفاده بکنیم. تو این جا مثلا بخش مکالمه‌اش میتونیم که از این بخش رو بیایم استفاده بکنیم. کلا هوش مصنوعی هایی که خیلی راحت و رایگان میتونیم اینو بیایم که اگر پولی هم باشن تو این قسمت میتونیم رایگان استفاده بکنیم. مثلا بخش ابزارهای تصویر بیایم برام نشون میده، ابزارهای نوشتن هست، ابزارهای اداری و این قسمت اگر اسکرول بکنیم خیلی بخش‌های مختلف تو این زمینه هستن که برامون نشون میده. این سایت چینی هست و چی میگن، سایت هم زبانش هم چینویی هست. شاید امکانند که در بخش تنظیمات زبان دیگر هم دارد به خاطر تأخیر. خب من تو این قسمت یکی از ابزارهای بعدی را معرفی میکنم تو این زمینه که اتومات خودش در هر سایتی که باشه امکان ترجمه شدن را نداشته باشه، تو این قسمت میاد اتومات براتون هر زبانی که باشه براتون به فارسی تبدیل میکنه. اینم تو این قسمت که من از اینو میام میخونم و برای من تبدیل کرده. خیلی راه ضرورت ندارم که برم در سراغ تنظیمات و بیام تغییر بدم زبان ها رو. خب به طور مثال میایم یکی از ابزارها رو عملا کار میکنیم رویش و بعداً راجع به هوش‌های مصنوعی دیگه که من تو این زمینه آمدم کلا بدون از اینا میام آمدم و تو این قسمت بهترین ها و رایگان ها رو تو این قسمت آفتم و راجبشون آمدم کار کردم و قرار است که من در جلسات بعدی بیام اونا رو روی بحث قرار بدم. خب مثلا من یکی از ابزارها رو میام تو این قسمت میام میبینیم در بخش ابزارهای محبوب میایم تو این قسمت. این هم ابزاری است که با ادیت پس زمینه و ریموو کردن بک‌گراند استفاده میشه. رویش اوکی میکنیم، این قسمت میاد برنامه برامون باز میشه. تو این زمینه زمانی که باز شد حالا تو این قسمت زمان آن رسیده که بیایم وارد این برنامه شیم. خب تو این قسمت میایم در این زمینه این بخش رو میایم اوکی میکنیم تا وارد بشه. زبان چینی هست. کلا این قسمت زمانی که این قسمت وارد شدیم ما رو وارد همون برنامه هستیم با وسیله اون سایت. کلا رایگان هست.
میتونیم که تو این قسمت بیایم لاگین بشیم. اگر تو اینجا اگر لاگین هم نمیشیم بیایم اون قسمت خودش برامون پیشنهاد میشه بعدن که بیایم لاگین شیم. در قسمت استارت فرم فوتو اینجا اوکی میکنیم و میان ما در قسمت دیسپیسی میبرم. میتونیم که عکس خودمون یکی از عکس‌های خودمون رو تو این قسمت اوکی بکنیم. بعد مثلا من تو این زمینه میام تو این قسمت من این عکس رو اوکی میکنم و همچنان میاد یه بخش امنیتی برای من پیشنهاد میده که روش میزنم. تایم هم بیشتر از 6 دقیقه میره. خب در این بخش منتظر میمونیم تا برمان ریموو کنه. زمانی که ریموو کرد تو این زمینه میتونیم که بریم کلن یه بخش رو به خاطر ایدیت و به خاطر پس زمینه که کلن توسط هوش مصنوعی خودش به طور اتومات میاد تنظیم میکنه. خیلی یک ابزارهای قدرتمند داره و نکته از بخشایمون رو شناسایی میکنه توسط هوش مصنوعی و میاد اونو حذف میکنه. خب تو این قسمت ما منتظر هستیم و تا که برامون کار تمام بشه. خب تو این بخش تمام شد. میایم سراغ بخش بعدی من. تو اینجا هم تایید انسانی رو میزنیم. اگر بیفور افتر ما بزنیم تو این قسمت کلا هر نوع عکسی باشه یا تعداد افرادی یا باشه و نمیفهم ابزارهای مختلف تو اون قسمت بک‌گراند باشه کلا میاد شناسایی میکنه و خیلی راحت میاد به طور حرفه‌ای اونو حذف میکنه. خب اینو از این قسمت میتونیم تست بکنیم تو این زمینه. خب میام در قسمت بعدی. تو اینجا بخش edit for edit free. تو این بخش زمانی که اوکی بکنیم میریم سراغ اصل مطلب. تو این بخش این کلا یکی از هوش‌های مصنوعی پیشرفته است که من تو این قسمت راجع به صحبت و میبینیم. خب هدف تو این قسمت چی بود؟ هدف تو این زمینه آمدم من روی سایت صحبت کردم. میام یه چیزی اینجا تو این قسمت عملا کار کردم. خب اینم کلا تنظیماتش میتونیم که شادو برش بدیم و این قسمت میتونیم که سایز رو تغییر بدیم و بخشای بعدی که میتونیم که برش سراغ بدیم و این بخشا. خب کلا میایم تو این قسمت بک‌گراند رو روش انتخاب میکنیم. میتونیم که ایمیج رو بیایم اینجا اوکی بکنیم به طور اتومات خودش اوکی میکنه. کالر رو میتونیم اضافه بکنیم و توسط ای آی میتونیم که بیایم خود بک‌گراند رو استفاده بکنیم. خب شناسایی میکنه اینجا تو این قسمت و بخش‌های مختلف تو این زمینه آمده دسته جمعی شده. من تو این قسمت یه عکسی رو میام در میارم که این قسمت با این همخوانی داشته باشه. خب زمانی که این بخش رو انتخاب کردیم این بخش آمده با عکسمون رو با دو بخش تقسیم بندی کرده. یکی بخش پرو هست و یکی هم بخش رایگانش که بخش رایگان همچون چیزی رو برامون میده که حالا این شاید خوبتر برامون نباشد. تو این زمانی که شما میاد یک کاراکتر مکمل یا دو نفر را بیاید از استفاده بکنید تو این قسمت خیلی باحال براتون میدم. یعنی سبزه ها رو میاد تو اونجا خیلی واقعی گرایانه و خیلی هم بدون کدام عوارض تو این قسمت پیشنهاد میدم. این قسمت هست. خب قسمت هایی که تو اینجا اصلا را بیاید خودتون باشون کار بکنید که تقریبا اینجا هم تایم ویدیو بیشتر شد. همچون میتونید بیاید استفاده بکنید. تنها به امین ابزار اکتفا نکنید. برید در هوش‌های مصنوعی مختلف تو این قسمت این عکستون رو که تو اینجا بک‌گراند حذف کرده برید کارهای بعدی هم که مچ کردن رنگ این گپاست خودش اتومات همچنان تا حدی میاد انجام میده. اما اگر بدلتون نشد میتونید که برید در برنامه‌های مختلف هوش مصنوعی های مختلف تو این قسمت اون کارا رو انجام بدید. خب اینم تو همین قسمت بود. شما رو به الله پاک منان میسپارم. تو این زمینم این قسمت اگر اشتباه نکنم فوکس و دی فوکس همچنان این بخش رو برامون داره که میاد اون بک‌گراند. خب اینا هم چیزای خیلی باحال هست که میتونید ازشون استفاده بکنید و
یعنی کلا چیزهایی داره که حالا دیگه گفتنش خیلی بالا. میتونید که از اینو بیاد استفاده با کلا یک پوستر برامون تحویل میدن، یا مثلا میتونیم که پروفایل ازشون استفاده بکنیم که تو این قسمت من میام از اینا ببینم که خیلی چیزهای باحال است من انجام میدم و براتون. اینجا هم هنگ کرد چون بیشتر سایت ها رو من تو این قسمت آمدم باز کردم. خب در همین جا ویدیو رو به پایان میرسونم. تا دیدار بعد شما رو به الله پاک من میسپارم. موفق باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.